جشن سپندار مرزگان یا جشن اسپندگان روز عشق ایرانی و یکی از جشن‌های ایران باستانه که در روز 5 اسفند در گاه شمار زرتشتی که برابر با روز 29 بهمن در گاه شمار خورشیدی است برگزار میشه. جشن‌های ایرانی به جشن‌های ملی و مردمی گفته میشه که دارای ریشه تاریخی ایرانی هستند و از دوران باستان تا به امروز رسیدند. برخی از این جشن‌ها کم و بیش زنده‌اند. جشن‌های زنده به بنا به سنت تاریخی در میان مردم رایجه، مانند جشن نوروز، و جشن‌های فراموش شده به جشن‌های اطلاق میشه که بنا به سنت تاریخی برگزار نمیشن، مانند جشن بهار بود. اما ممکنه کوشش‌هایی برای احیای برخی از اونها وجود داشته باشه، مانند جشن اسپندگان. در گاه شمار زرتشتی 6 ماهه نخست سال 30 روز بوده و چون در گاه شمار خورشیدی 6 ماهه نخست سال 31 روز است، روز درست برگزاری جشن سپندار مزگان در گاه شمار خورشیدی 29 بهمن می باشد. این جشن ریشه در امپراتوری هخامنشیان دارد. ابو ریحان بیرونی در آثارالباقیه آورده است که ایرانیان باستان روز پنجم اسفند را روز بزرگداشت زن و زمین می‌دانستند. اگرچه منابع کهن از جمله ابو ریحان این جشن را در روز پنجم اسفند در گاه شمار زرتشتی یاد کردند، اما با توجه به تغییر ساختار گاه شمار ایرانی در زمان خیام که پس از ابو ریحان میزیست و 31 روز شدن 6 ماه نخست سال در گاه شمار خورشیدی، برخی منابع تاریخ یاد شده را 6 روز به عقب آوردند که این کار نادرست است، زیرا بر پایه منابع کهن و همانطور که از نام آن پیدا این جشن به روز اسپند یعنی پنجمین روز ماه از ماه اسفند در گاه شمار زرتشتی اشاره دارد. این جشن رو با نام جشن‌های برزیگران هم نامیده‌اند. در روز اسپندگان چند جشن با مناسکی مخصوص برگزار می‌شده. نخستین آنان جشن مردگیران یا جشن مجدگیران بود که ویژه زنان بود. در این روز مردان برای زنان هدیه می‌خریدند و از آنان قدردانی می‌کردند. مردم به جهت گرامی داشت روز زن به آنها هدیه داده و بخشش می کردند. زنان نه تنها از هدایا برخوردار می شدند، بلکه به نوعی در این روز فرمان روایی می کردند و مردم باید که از آن فرمان می بردند. سپندار مز نگهبان زمین است و از آنجا که زمین مانند زنان در زندگی انسان نقش باروری و باردهی دارد، جشن اسفندگان برای گرامی داشت زنان نیکوکار برگزار می گردد. ایرانیان از دیرباز این روز را روز زن و روز مادر می نامیدند. در گاه شماری های مختلف ایرانی علاوه بر اینکه ماه ها اسم داشتند، هر یک از روزهای ماه نیز یک نام داشت. به عنوان مثال روز اول هر ماه روز ارمست، روز دوم هر ماه روز بهمن که نخستین صفت خداوند است، روز سوم هر ماه اردیبهشت یعنی بهترین راستی و پاکی که باز از صفات خداوند است، روز چهارم هر ماه شهریور یعنی شاهی و فرمانروایی آرمانی که خاص خداوند است و روز پنجم هر ماه سپندارمز بوده است. سپندارمز لقب ملی زمین است، یعنی گستراننده، مقدس، فروتن و زمین نماد عشق است، چون با فروتنی، تواضع و گذشت به همه عشق می‌ورزد. زشت و زیبا را به یک چشم می‌نگرد و همه را چون مادری در دامان پرمهر خود در امان نگه می‌دارد. به همین دلیل در فرهنگ باستان اسپندارمزگان را به عنوان نماد مهر مادری و باروری می‌پنداشتند. در هر ماه یک بار نام ماه و روز یکی می‌شده است که در همان روز که نامش با نام ماه مقارن می‌شد، جشنی ترتیب می‌دادند متناسب با نام آن روز و ماه. مثلا 16 روز از هر ماه مهر نام داشت که به آن مهرگان می گفتند. و می بینیم که چگونه هر جشنی با معنی و مفهوم عمیق خودش برای مردم شادی می آفریده.
روز آبان در ماه آبان جشن آبانگان است، یعنی جشن ستایش آب. و روز آذر در ماه آذر جشن آذرگان است، یعنی جشن ستایش آتش. و روز پنجم اسفند رو اسفندگان یا سپندار مزگان می گفتند. اسفندگان روز ستایش زن و زمین است. چنان که در منابع ایرانی آمده، جشن سده پس از 40 روز از شب یلدا یا چله و پس از 100 روز از اول آبان قرار دارد. همچنین جشن سده پیش از 25 روز از جشن اسفندگان است. این اندازه ها و فاصله های تعریف شده در نوشته ها و ریشه نامه های کهن ایرانی تنها با گاه شماری ایرانی با ماهای 31 روزه که بزرگترین دستاورد دانش گاه شماری در جهان است همسان است. از این رو زمان درست شب یلدا برابر با شامگاه 30 آذر، جشن سده در 10 بهمن و جشن سپندار مزگان یا اسفندگان در 5 اسفند است.